ولی من یه مدت باشگاه میرفتم، بعد از باشگاه میمدم خونه گل میزدم. ببین احساس بهشت میده بهت. سلام به برعکس یوتیوب. سوال اختصاصی هستم امروز با پویان، یکی از آدمایی که واقعا من یه جوری داشتم میخندیدم که خانمم اومد گفتش که چی شده. بعد بهش مسیج زدم که آقا تو خیلی فانی، بیا با هم. وقتی زدم مسیج رو زدم دیدم آردی با این آدم حرف زدم قبلا. گفتم اوکی قرار ما هم حرف زدیم ولی نخوندم چی گفتیم. بعد فقط بهش گفتم که میشه لطف کنی بیا با هم یه پادکست بگیریم. پویانم گفت مرسی، یعنی گفت اوکی و میام، مرسی که گفتی. بعد که با هم وانی ویدیو بگیریم یه حرفی زد پراکور کم ریخ. حالا اگه میشه یه دقیقه خودت معرفی کن و اون حرفا رو هم بزن. یو پویان هستم و اینکه آره دیگه اصلا من فن ویدیوهات بودم از اول، یعنی یوتیوبت دنبال می‌کردم و اینا، و اینکه پیامایی که قبلا دادیم هستش دیگه. من اون اولین ویدیویی که یادم ساختم، اولین یا دومین ریلزم، آره فکر کنم اولیش بودش، برام یه کامنت گذاشتی، لایک گذاشتی، و سر همون اصلا من گفتم بیام که ادامه بدم، ویدیو بذارم و این داستانه برم تو خطش. که دیگه سوهل حال کرده با ویدیوم دیگه، خیلی بهم انرژی داشت، موتیویشن بودش دیگه، یعنی ریاکشن اول. آخه به خاطر که ویدیو میذاری معمولا کسی تگ میکنی همه را، ولی معمولا کسی نمیاد مثلا لایک کنه یا مثلا ریاکشن نشون بده، ولی دیدم نشون دادی واقعا حال کردم. تگ کرده بودی؟ من رو تگ پیدا کرده بودم، درسته؟ آره یه سریا بودن که اصلا سر همین تگ کردنه یارو بلاک هم میکرد، یعنی میگفتش که چه فازی اصلا ویدیو چه ربطی به من داره، چرا منو تگ کردی. ولی آره دیگه سجاد باغبون مثلا فکر کنم منو بلاک کرد اون داستان. آقا ببین انقدر گشتم دنبالش، گفتم یزید منو بلاک کن، ببخشید داستانی نیست و اینا. این خیلی جالبه که همیشه، یعنی واقعا هیچ جمله‌ای بیشتر از این تو دنیا درست نیست. همیشه میتونه لیوان نصفه باشه پر، نصفه باشه خالی. یعنی همیشه، یعنی مثلا توی یک ویدیوام گفتم، توی ویدیویی که رفته بودم مکزیک، مامانم، بابام، خواهرم، زنم، من بیرون دارم گل میگیرم از راننده تاکسی، بعد واسه همین نیستم تو هتل. برکی میگردم تو هتل میبینم همه دارن دعوا میکنن، مامانم داره داد میزنه، یارو یه قیمت گوشه مثلا $2000 رو میز، میگه میخوای بده نمیخوای همینی که هست. من اصلا نمیفهمم $2000 ما کلا $200 داریم، این چی $2000 اضافه بدی واسه چی؟ داستان چیه؟ بعد رفتم یارو میگم چی شده، میگن آره مامانم اینا میگن آره اتاق بعد نمیدونم ویوش با اقیانوس هست، ولی مثلا باید 3 دقیقه راه بریم بهش برسیم، اینجا نیست. من مثلا اینجا مغزم مواجه میشم سگ زده از زمستون مزخرف ونکوور سرد وقتی میشم تو مکزیک، چون داریم میفهمون که اتاقمون رو باید 3 دقیقه راه بریم بهش، من 20 دقیقه راه میرم. چی میگی؟ گفتم به یارو گفتم که بده بابا بده من. بعد گفت خب کدوم میخوای، کدوم اتاقو میخوای؟ گفتم چه اتاقی ما گرفتیم همونو بده. بعد یه نقشه جوش بود نشون داد، گفت اینجاییم. گفتم خیلی خب بده دیگه، مشکل چیه؟ گفت آخه اینا میگن دوره و اینا. گفتم ببین این ور هستم بهم بده. یه بغلش یه جا بود اون نشون دادم. بعد گفت اینجا خاک خالیه. گفتم آره به من خاک خالی هم بدی من راضی ام. میرم تو آفتاب میخوام، میبینم که بارون نمیاد، هوام گرمه، میخوام سامونا میشم، من اینجا راضی ام. تو داری من میگی اتاقم میدی بهم، بده بریم بابا. بعد یارو اینقدر به من حال کرد، دید مثلا من مثبتم، اومد خفن ترین اتاقی که میتونست بده بهم داد. یعنی فکر کن چیزی که میخواد $2000 از اونها بگیره و مجانی داد. بعد مامانم اینا گفتن که بس ما چی؟ گفتم دیگه نمیتونم که یارو خف کنم بگم داری به من حال میدی، پس داری به من حال میدی، مامانم اینم حال بدی. من چه میدونم شما چی، شما باید 4 دقیقه راه بریم. مامانم گفتش که نه به مامانم بهش گفت ما رو کمک میکنی؟ اوکی بیا به اونم حال داد. آره ولی چیزی که هستش اینه که تو کلا اگه بخوای به قسمت منفیش نگاه کنی، بالاخره یه لولی همیشه بالاتر از اون لول هستش که بخوای. همیشه امکان نداره تو تاپمون شخصی بگی برو بالا میگی گوشم گرفت. با یکی دوستانش داشتم حرف میزدم واقعا، بعد گفت خیلی داغونم. چرا؟ دخترم هست. چرا؟ کارم داره منو میفرسته آفریقای جنوبی برای فلان چیز. میگم خب مشکل چیه؟ داری سفر میکنی مجانی با کار قرم میزنی؟ آره میگم قرت چیه؟ 24 ساعت پرواز داره. میدونی یعنی چی؟
گفتم بله. میخوای چونتو بذاری روی صندلی بعد مثل یه عقاب پرواز کنی واسه 20 ساعت وقتی که دارن بهت غذا میدن سردت هم نشه و فیلم ببینی؟ عقابه حق داره قور بزنه، تو یه گوه چه قوری میزنی؟ بعد اون پرواز حقش بوده، تو اجازه پرواز نداری. همین که تو پرواز داری میکنی بعد بشینی زمین تمام رو بگی این از خوشحالی که تو دیگه دادش. اینا دیگه دغدغه های مرفهین بی‌درده دیگه. من کلا فکر کنم تو زندگیم 4 بار هواپیما سوار شدم یا نمیدونم. اصلا خودش یعنی شهربازیه برام دیگه، فرق نره بیام بگم چرا من گوشه نمیدونم دم پنجره فلان، چرا اون ور نیست، این چرا اونجوری. همین اینم بهش گفتم تعیوس اگه من قور بزنم چون چاقم جا نمیشم این سوسیس باید بشم توی کاندوم قبول. تو چه برگی میدی که کوچولو دختر میشینی انگار مثلا نشستی تو تخت خواب گنده؟ قور تو چیه واقعا؟ و خندید گفت راست میگی، خوشحال شد. منطقی میگی واقعا. آره این خیلی کمک میکنه مردم، باورت نمیشه. یه چیزی که من تو زندگیم دیدم اینه که مردم انقدر کسی بهشون حقیقت رو نمیگه درد الکیشون یا به قول تو درد مرفهیت رو که اصلا واقعا درد نیست و باور میکنن. من یه تئوری دارم، مثلا این آدمای معروف هستن که مثلا رابی ویلیامز اینه که خودکشی میکنن بعد یارو میگی خوشحال نبوده. آره این حرومزاده. اوکی من خب آبیسی نمیشناسم این آدمو دیگه، نمیدونم زندگی چه اختی بوده، خیلی واسه این حرفی که دارم میزنم کاملا میتونه زر باشه، ولی من میام روی 90% میرم جلو. من میگم شما بچه بودی، بابات باهات بدرفتاری میکرده، مامان نداشتی، تو مدرسه اذیتت میکردن، تا 20 سالگی ننت سرویس شد، قبول. آیا این بدتره که با این ماشین میرفتیم مدرسه، تو مدرسه پسرت میگفته او لباست زرده هاها، یا اون پسره که 18 سالش شده تولدش اومدن در خونه‌ش رو زدن برششتن باز موهاش گرفتن پرتش کردن توی جا، بعد موهاشو زدن بعد بهش تفنگ دادن فرستادنش جنگ، بعد رفته رومین ترکیده پای چپش از بین رفته، بعد برگشته خونه تو 18 سال و نیم پا نداره. میدونیدم چی میگم؟ یعنی ببین قضیه‌ای که یارو باید درکش کنه واقعا، یعنی به هر چقدر به یارو بگی میگه که خب آره دیگه مثلا بدتر هست نمیدونم فلان بچه قحطی زده هستش، ولی هیچ کسی واقعا درکش نمیکنه که اون میتونست تو باشی. چرا واقعا اینجوری فکر نمیکنی که الان زندگی تو خیلی خفنه نسبت آره اصلا به من میگم آدما باید قبول داشته باشن که آقا درد و زرد جزئی از این زندگیه. خب تو وقتی بری پیش من بگی سهیل من ناراحتم، بگم چرا؟ بگی آره میخوام برم مسافرت هواپیما، من وقت جمع میزنم بهت، آخر تلفن من میگی که راست میگی یا قولم بدیدم این رفیقم تو اون سفر که میره خوشحال میره، یعنی تو اون هواپیما که داره میره خوشحاله، میگه بابا هی حرف من یادش میاد خندش میگیره مثلا میگیره میخوابه، میگه یه لیوان آب به من بدین یه آب جو. اصلا حرف جالبی زدی، این که گفتی الان درد و رنج تو زندگی همیشه هست. به نظر من کلن اصلا زندگی رنجه، یعنی کل زندگی درده تو، ولی یه جاهایی سعی میکنی که اون درد رو کمتر کنی. یا وقتی که از درد تو گشنت میشه بعد بری غذا پیدا کنی، تو نیاز داری مثلا نیاز جنسی داری بعد بری یه پارتنر پیدا کنی، بعد دستشویی میگیره بری دستشویی کنی، نمیدونم دوستت میمیره، همه زندگی کلا تو دنبال اینی که به نیازهات برسی و دردا دور بشی. یه کسی میاد میگه که نه فلانی، آره اصلا کل گیم همینه، تو باید با این قضیه ها مقابله کنی دیگه. حالا بخوای خیلی سریع یه چیز جزئی خودت عصبانی کنی ناراحت کنی که گیم ها همونجا باختی دیگه. نه اصلا همین نفهمیدی. مثلا رابی ویلیامز رو که داشتم مثلا میزدم، نگاه کن یه یارو بوده 20 سال زندگیشو با زج رفته جلو، ما حالا میرسیم آقا زج جزئی از زندگی دیگه، بعد 20 سالگی حالا یا 15 یا 25 اومده به خاطر علاقه‌اش چون می‌خواسته یا معروف شه یا می‌خواسته پولدار بشه یا دوست داشته فیلم بازی کنه، هر دلیلی که بوده اومده رفته تو این دنیایی که خیلی خیلی سخته تو واردش بشی، مخصوصا اون موقعی که اون وارد شده. بعد الان دیگه هر چاقالی میشه جوری دوربین زر میزنه ولی اون موقع خیلی سخت بوده که تو واردی بشی. بعد وارد این دنیای داش کم چاقالی نیستیم ولی بعد این یارو میره تو چیز چاقال قوی، میره توی دنیای هالیوود وارد میشه، موفق میشه، میلیونر میشه، پولدار میشه، همه میخوانش، همه زنا میخوان باهاش باشن، همه مردم میخوان باشن، خودش باشن، رفیقش باشن. بعد میره خودشو میکشه، من خوشحال نیستم. خب این یه دفعه که من با حرف زدم گفتم تو گوه خوری خوشحال نیستی آدم اولاق،
این آروم میشه، میگفت راست میگی من قلاقم. ولی وقتی میره پیش رفیقش میگه آره عزیزم بابات میزدت، چه بابای بدی بود. بعد میره پیش اون یکی میگه مدرسه بهت میگفتن لباس زرده. بعد این باور میکنه دردشو. یارو نشسته تو آمریکا، جزء معروف ترین آدمای دنیا، مثلا جزء 100 نفر 200 نفر معروف ترین کل دنیا، جزء پولدار ترین آدمای دنیا. بعد وقتی تو پولدار باشی، یعنی بخش معروف باشی، اصلا پولداری مهم نیست. چرا؟ چون رابی ویلیامز میتونه بره فرانسه توی اینستاگرام یا توییتش بزنه که من اومدم فرانسه میخوام استیک بخورم با سس قارچ، کی میخواد بیام رستورانش؟ قول بهت میدم ظرف 5 پول نمیگیره که آفر بهش میدم، میگه آقا من 100 میدم بیاد عکس میگم ولی اینجا بوده. یعنی حالا بعد میتونه بگه من هتل میخوام، بعد میتونه بگه من راید میخوام، بعد میخوام بگه من هلیکوپتر میخوام سوار بشم، هر چی بگه واسش فراهمه. خب تازه اینم احتیاج نداشته، اونور سادش انقدر پول داره همین کارو خوش میسه بکنه تو پرایوت، تازه با بادیگاردش. این آدم باور کردی که خوشحال نیست. پس اگر این حرومزاده میتونه باور کنه خوشحال نیست، من و توی چاقال دیگه چی داریم بگی؟ میفهمی چی میگم؟ پس ما که حتما باید ناراحت باشیم. پس این راهش نیست. پس راهش اینه که تو باید بفهمی که آقا من میتونم خوشحال باشم، من میتونم چیزی که دارم رو خوشحالی کنم باهاش، لذتشو ببرم. همون داستان مکزیک من از یه خونیم، از یه خانواده ایم، یه سنیم نصفمون، همه ناراحت بودن. یعنی هیچ کی نمی‌تونست خوبو ببینه. دیگه همه فراموش کرده بودن که یه 4 ساعت پیش ما تو سرما و تو برف و بارون داشتیم میکشیدیم، کفشمون شلپ شلپ صدا میداد. همه الان اومده بودن توی کشوری که ما از شما برتریم، ما پول داریم شما پول ندارین، سرویس بدین. همه سعی و اینستا سویچن. بابا آروم باش. 2 دقیقه پیش تو سرمرمون هم که تو مکزیکی میگم دیگه، من رسیدیم تو تاکسی، همه تو تاکسی هم من تو تاکسی گل پیدا کردم. من فقط دارم دنبال خوشی میگردم. آقا خوشی چی داری الان؟ موزیک خوب داری؟ نه اوکی. گل چی گل داری بزن. بعد گلی که پیدا کردم ماشین روبرویی داشت، شانسی تاکسی رو آشناش بود. بعد تو چراغ قرمز به دوستش زنگ زد، دوستش گفت اوکی. من تو چراغ قرمز تو مکزیک درو باز کردم، دویدم رفتم تو چهارراه، از یه ماشین یه کیسه گرفتم اومدم تو ماشین. مامانم اینو پشماشو ریخته بود. چی داره میشه؟ گل که آره اونجا آزاد، اینجا هم تازه اگه بکنم میدونی دیگه، آلمان هم از 1 اپریل آزاد شدش اینجا. آره آلمان آزاد شد. ولی چیز دیگه میری از مکزیک آزاد نیست. آره مکزیک آره میرم آزاد، ولی کانادا کاملا آزاده، ولی کافی شاپ و اینا نداره. درسته؟ نه که بری بشینی اونجا گل نه. من حتی زنگ زدم به زنگ زدم به شهرداری که من میخوام اینو درست کنم. من میخوام اینجا بزنم، اتاقش کنم، توش فهم بزنم، مردم میان گل بکشن. گفت ببین این الان نه قانونیه نه غیر قانونی، چون این الان اومده و ما کلا گفتیم یه قانون داریم که آقا تو نمیتونیم دود بکشیم. بعد این قانون مال قبل از اینکه وید آزاد بوده اومده. حالا که وید آزاد شده یه سری آدم‌ها جا لازم دارن وید بکشن. کجا باید این بدبختا برن؟ تو مشروب می‌خوای توی بار میشینی بخوری. یعنی 2 جا تو دنیا میتونی، تو کانادا میتونی 2 جا تو دنیاش میتونی مشروب بخوری. یکی تو خونته، یکی توی بار. تموم شد. جای سوم وجود نداره. پارک غیر قانونی، ماشین غیر قانونی، خیابون غیر قانونی، سرکوچه غیر قانونی. اصلا کلاب و اینا دیگه. هم بار و کلاب یه چیزه اینجا، به جفتش میگن یه چیز. آره دیگه. برای همین یا چون توی کلاب هم بار داره. میدونی چون کلابی هست که توش بار نداره، کلابی هست که توش بار داره. برای همین وقتی تو میگی بار دیگه همه رو داری میگی. برای وید هیچ جا نیست. فقط میتونی تو خونت بکشی. خب این منطقی نیست. مثلا 4 تا دوست میخوان جمع شن وید بکشیم بریم سینما، با چه گوی باید بخوریم؟ بریم خونه یه نفر. اصلا منطقه این که غیر قانونیه یعنی چی؟ یعنی حس میکنن که باعث میشه که درصد استفاده از مارجوانا بره بالا. نه ببین دود، اینا مشکلشون با دود بود. میگه وقتی ما توی جا دود بکشیم کیفیت سلامتی آدما میاد پایین. اینا واسه اینکه کیفیت آدما نیاد پایین سلامتیشون، گفتم آقا دود تو نباشه. حالا یه وید آزاد شده، باید دود آزاد بشه. به خاطر همین من اومدم بهشون گفتم که بهشون زنگ زدم گفتم آقا من میخوام یه جا بسازم که وید برام میان توش بکشن. خانم گفت ببین این نه آزاده نه غیر قانونیه، این چیز جدیدی که اومده. برای همین ما داریم تقریبا 1 سال دیگه کارشو داریم درست میکنیم، بعد یه دونه سوالجویی میذاریم از شهرها که شما اوکی تو شهرتون یه جا باز شه که مردم میان وید بکشن توش. اگه مردم رضایت بدن، هنوز نشده، اگه مردم رضایت بدن، چون یه شهری میگه آره یه شهری میگه نه، جفتش اتفاق میفته. بعد شهرها میگن آره، بعد شهرها میگن نه. بعد از اینکه این اتفاق افتاد
بعد اون موقع میتونی تو بیای بکشی، یعنی اجاره بسازی که مردم توش بکشن. برای همین هنوز درست نشده، ولی مطمئن باش تو مثلا 5 سال دیگه میفته تو با داستان. الان فقط مغازه است میخری. آره آخه اصل خفنی این که یه کشور مثلا قانونی گل توش اینه که تو مثلا بری مثلا بشینی تو کافی شاپ اشغال کنی، بعد توریست جذب میکنه کلی واسه همین قضیه. الان تو هلند میری واقعا است خیلی خوبی داره، مثلا میری تو شهر میری کافی شاپ میشینی مثلا بیلیارد میزنی چیل میکنی آبجو، حتی آبجو که توی کافی شاپ نمیتونی بگیری. آلمان هم قراره اینطوری بشه، آلمان هم قراره از 2-3 ماه دیگه کافی شاپ بزنن، یعنی مدل هلند، استایل هلند، بتونی بشینی توش گل بکشی و اینا. اینجا یه خوبی که داره اینه که مغازه هست، یه دونه کافی شاپ هست که 20 سال اینجاست، اسمش هم هست امستردام کافه. اصلا کافی شاپ آمستردام. بعد من سر یه بار $100 یا $200 پول باختم چندین سال پیش. یکی از رفیقام گفتش که آره یه جا هست، من گفتم همین حرفی که تو زدی، گفتم یه جایی بود میرفتیم میکشیدیم عمل یعنی دو آدمای گلی با هم چه. گفت هست. گفتم یعنی چی هست؟ علف غیر قانونی چه مزخرفی میگی؟ گفت هست. شرط می‌بندی؟ گفتم هر چی شرط می‌بندم. یعنی چی؟ میدونم غیر قانونیه. گفت $200 شرط می‌بندیم. گفتم قبوله. بستیم و آقا رفتیم یه جا وارد شدیم، دیدیم نشسته علف همه دارن میکشن، فقط علف بهت نمیفروشه، علف تو خودت باید ببری، جاشو بهت میده، کاغذ بهت میده، دستگاه ویپ بهت میده، نمیدونم مبل هست، پلی استیشن هست، همه چی هست، ولی علف خودت باید ببری. قانونو دور زدن دیگه. نه یه جایی بود دیگه اومده بود میگفتش که ما اینجا درست کردیم برای کسایی که احتیاج دارن علف بکشن، حالت دکتری، یعنی دکتر بهش گفت این آدم مریضه با علف بکشه، و این آدم هیچ جایی نداره، ما اینجا درست کردیم. دولت هم باهاش نمیتونست بجنگه چون از راه چیز اومده بودن، راه دارویی اومده بودن جلو. بعد دیگه من که نفهم تو یارو نمیگه کارتتو ببینم که تو مریضی یا نه، ما رو راه میداد، اینجوری دور زده بود، فهمیدی؟ بعد که دیگه الان آزاد شد که اصلا هیچ چیزی. منظور منم همین بود. ولی اینجا وقتی غیر قانونی بود یه جا بود میتونستی بدی بشینی بکشی، پشمام ریخت مثلا باور کنم. فکر مثلا بگن تو ایران این قضیه برای موقعی که غیر قانونی هم آره 20 سال پیش این نکته نبود. شیت. آره این خیلی جالب بود. تو خیابون پلیس میدید دستته میبرده و یه مغازه بود میرفتی توش میشستی میدید بوی دود 50 میاد بیرون. کل دنیا باید یه دونه از اینا واکنن دیگه اگه اینجوریه. خیلی اینش خوب بود واقعا. بعد صاحبشو تخم علف میفروخت. تخم علف فروختن تو کانادا آزاده چون گیاه فروختن آزاده، علف کاشتن غیر قانونیه، میفهمی؟ یعنی من میتونم به تو بفروشم. وای قانوناش خیلی عجیبه. اینجا مثلا عجیب ترین داستانش اینه که تو الان گل آزاده، تو میتونی گل بکشی، کافی شاپ هم قراره باز شه، خب ولی تو نمیتونی گل بخری. الان جایی نیستش که گل بفروشه، یعنی کافی شاپ هنوز باز نشده، خب یعنی تکنیکلی تو اگه مثلا دستتو بگیری رو هوا و یه گل ظاهر شه تو دستت میتونی اون گلو بکشی. یعنی منطقشون اینه. یعنی چی؟ بعد از دیلر آخه بگیری غیر قانونیه، خودت تو خونه میتونی پرورشش بدی اگه مثلا دونشو بکاری و اینا، فکر کنم 4 تا گلدون میتونی داشته باشی همچی چیزی، ولی نمیتونی مبادلش کنی به کسی بدی، مگه اینکه مثلا گل بدی به یکی بعد گل ازش بگیری، نه اینکه پول بگیری. بعد حالا جالبش اینه، ما الان شهری که من زندگی میکنم مرز آلمان و هلنده، خب یعنی زیاد اصلا برام مهم نبودش آزاد شده یا نه، چون که 20 دقیقه‌ای با اتوبوس میریم هلند میام هر روز. بعد داستان اینه که تو بری هلند نمیتونی با هنوزم گل وارد کشور. آره اینجا هم نمیتونی. آمریکا آزاده، کانادا آزاده، بینشون نمیتونی ببری. آره خیلی مسخره است. ولی خب جالبش اینه تو اگه با خودت گل داشته باشی، هلند داری میای پلیس بگیرتت میگی این گل خودمه، من هلند نخریدم. اصلا قانونش چیز باگه کلا. خیلی عجیبه. بعد حالا قبل از اینکه گل آزاد بشه، فکر نکنم فقط آلمان اینطوری باشه، کل دنیا فکر کنم تقریبا اینجوریه، گرایندر میفروشن، پیپر میفروشن، مثلا پیپر جوینت. چرا؟ آره اینش خیلی جالبه که من تو ایران اگه تو گرایندر میفروختی پلیس میاد بهت گیر میداد. بعد اینجا که اومدم برام خیلی جالب بود. من تو ایران رفته بودم بود تو دکه ها گرایندر میفروختن. آره نه ولی من که بودم نمیفروخت. من رفتم. که بچه بودم به اینام گیر میدادن. میدونیم گفتنش نه اینو معلومه این واسه مواد بازیه، نمیتونی مثلا وافور بفروشی. معلومه خود تریاک بزنی. ولی
چیز میکردن. برای من خیلی جالب بود که خب آقا منطقش اینه وقتی تو میگی که گل بکشی گرایندر رو اینم نباید بذاری، ولی اینجا میگه باش میجنگه، میگه نه آقا گرایندر شاید میخواد گل زبون توش گرایند کنه، به تو چه؟ یعنی اون منطقه میگه تو نمیتونی بگی این غیر قانونی. گرایندر یه چیزی که واسه مسئله استفاده تو نمیتونی مثلا بگی پس اینجوری به لیوان هم باید غیر قانونی باشه چون مردم توش مشروب میخورن. میدونی منطقش اینجوری میره جلو. میتونی بزنی تو سر یکی یا سلا. برای همین اینو دیگه ول کردن ولی خیلی لوسه این که همه چیزو. حالا اینو تو میگی یه دونه گل هست به اسم سلویا، این گله رو آزاده مثلا او میدونم چیه، هلند میفروشه. آره اینجا میفروختن اون موقع که هلند دوزای مختلف هم میفروشه. یه چیزی تو مایه‌های DMT هم هست، یه چیزی تو مایه‌های DMT اگه همونی باشه که فکر کنم جفتمون داریم در موردش صحبت میکنیم. بعد دوزای مختلف داره، ضرب 5 ضرب 10 15 20 80. ما میخواستیم DMT رو امتحان کنیم که بعد دیدیم غیر قانونی، اینو امتحان کردیم و دیدیم چقدر چیز، من که اصلا حال نکردم. یه بار کلا زدم دیگه نزدم. خیلی قویه. جو روگن که دیگه مثلا زدی تو؟ آره جو روگن که مثلا ته دنیاست تو مواد بازی، میگه خفن ترین چیزی که تو دنیا زدم سلویاست. منم از روز اول اینو باورشم. یعنی من جدی من به قارچ زدم، سلویا زدم، گل. من 3 تا چیزی که امتحان کردم همین 3 تاست. همه فکر میکنم من کوک زدم، DMT زدم، اکستسی زدم. همه فکر میکنم من داغونم. خیلی خوشحالم که همین شخصیت از خودم ساختم، ولی خب من یه بار سلویا زدم. خوبه که اینطوری بشناسنت ولی این کارا رو نکنی. خیلی خوبه. مردم میزنن خودشون نشون میدن آقا. بعد سالمی. بعد میگم سلویا رو یه بار زدم، قارچ رو 2 بار زدم، برعکسش دیگه. گلم دیگه آنلیمیتد. بعد سلویا رو که زدم مثلا باور کنم چه اتفاقی داره میفته و از بدنم اومدم بیرون. بعد که از بدنم اومدم بیرون تازه فهمیدم اینه که میگن از بدن اومدم بیرون یعنی چی، چون مثلا نمیفهمم یعنی چی مسئله که از بدن اومدم بیرون، چجوری از بدن بیرون. وقتی اومدم بیرون بعدم اومد دست دادم فقط یه دونه روح بودم در واقع، ولی نمیتونی پرواز کنی دیگه، همون اونجا افتادی ولی نمیدونی یه بدنم هست بغلت. بعد از مثلا 3 دقیقه یهو بدن رو میبینی میری توش و بدن رو کنترل میگیری. خیلی عجیب بود، خیلی عجیب بود. آره بعد فلجی رو احساس کردم. این حسی که تو میگی و من تا حالا نداشتم، ولی اگه یه همچی حسی من داشته باشم همون موقع بعدش انقدر بد تریپ میشم اصلا پشمام میریزه. دی پرسونالیزیشن یا دی ریالیزیشن میدونی چیه؟ خب ببین یه چیزیه، یه چی بهش میگن، یه اختلال ذهنیه که تو از واقعیت دیتچ میشی. یعنی که تو حس میکنی که کل جهان واقعی نیست، تو بدنت بدن خودت نیست، تو صرفا من اینو گرفتم اون سلویا. بعد دستاتو نگاه میکنی آره دیگه این حسی که تو میگی دیگه کامل وقتی از بدنت داری میای بیرون دیگه 100% برای این حس تجربه اصلا فقط همین بود. خیلی ترسناکه. بعد وقتی برگشته بودم نمیدونستم این واقعیه اونی که من دیدم. میدونی چی میگم؟ چون من تو همین اتاق بودم، اینجا مثلا کوه بود، بعد یهو شد دیوار، بعد کوه انقدر دیتیل داشت، یعنی مثلا اگه توش زوم می‌کردی مثلا مورچه ها رو ببینن راه میرن. واو دیگه مورچه الان کی ساخیم وسط، مثلا چه جوری مورچه الان لازمه. یاری خوش انقدر خفن. چقدر طول کشید مگه افکتش؟ 3 دقیقه. 3 دقیقه. آره برای منم یه همچین چیزی بودش. من با یه دختره بودم، دختره کنار من زده بودش، بعد میزنی پایپ دستته دیگه اینطوری میفتی دیگه شل میشی، اصلا هیچ حسی نداری. دختره تو تریپ بود، اصلا برای من تعریف میکرد، اومده و بیرون میگفتش نمیدونم من رفتم ایران، حس میکردم توی یه تاکسی هم با تو نمیدونم داشتیم میچرخیدیم بوده. اینش خیلی عجیبه چون من آره تو ندیدی، تو کامل نشدی. من ندیدم، من زده بودم حس کردم دارم یه تنباکو خیلی سنگین. تو زود دادی بیرون احتمال داره. اینکه سریع فلجت میکنه. وقتی زود بدی بیرون فلج میشی قبل از اینکه هایشی. اصلا میگم پایپو باید یکی ازت بگیره چون میفته زمین میشینه وگرنه فلج میشی. ولی یه بار تا نصفه رفتم حسشو یعنی تقریبا گرفتم که چه مدلیه. منم مثلا رو اون قویه که زده بودم به دیوار جلوم نگاه میکردم مثلا حس میکردم تو دندون پزشکی ام، بس یه حسای بی ربط عجیب غریبی میگرفتم. جلوم حس میکردم 2 بعدیه، یه عکس جلومه به جای اینکه مثلا یه تیریدی باشه. من یکی از رفیقام بعد از من زد، بعد یه دیوار داشتم روش مثلا 300 400 تا دیویدی بود. خب بعد دیویدی دیدی که همه آرت ورک دارن خوشگله اینا. بعد این وقتی زد اون لحظه که اومد بیفته یه خورده چرخید، واسه همین اونوری
افتاد و فلج شد. بعد این دیواره جلوش بود. بعد وقتی برگشته بود مثلا 80 تا جا رفته بود. برای اینکه این ویدیوها عکس‌ها هیچ براش کانسپت درست می‌کردن. بعد میاد عکس آره. بعد دیوونه شده بود. بعد فقط داد میزد. میگو واسه 3 دقیقه این کارو می‌کرد. ما نمی‌فهمیم چه جوریه. قشنگ درکش می‌کنه. بعد یه رفیق دیگه اون بغلش زده بود. اونم هی میگفت بعد که اومدن بیرون فهمیدیم که چیزی که شده بود این صدای اینو میشیده که داد میزده میفهمیده کمک میخواد. بعد تو مغز خودش توی یه دونه راپله بود، بعد داشت میدویده بالا اینو کمک کنه. کل این دنیا که رفته بود داشتش میدوید میگفت دارم میام اول داشته بعد یکی رو سیف میکرده. یکی هم که تو اژدهالند بوده. وای خیلی عجیبه. منم رفیقم کنار من زده بودش. ما دیگه خیلی کار احمقانه کردیم فکر کنم. ویدیو تریپی گذاشته بودم برای رفیقم، از اینا که موزیک تکنو میاد بعد چیزای عکسای عجیب غریب میاد و اینا. بعد دوستم داشت داد میزد میگفت پویان دستام کو پویان دستام کو. خیلی باحال. من فکر میکردم داره شوخی میکنه جو میده. گفتم داداش دستته دیگه یعنی چی؟ بعد میگفت نه خیلی سم بودش. بچه دراگ نزنید، اصلا ترویج نمی‌کنیم کسی رو. نه خیلی واقعا. من همیشه مثلا بعضی از من میپرسم مخصوصا واسه گل و اینا، میگم مثلا من میخوام یه دفعه امتحان کنم و اینا. میگم برای چی میخوام امتحان کنی؟ مگه مشکلی داری؟ و میگه نه همین خیلی خوبه. میگم خب نکن این کارو. اگه زندگی الان مثلا چند 20 ساعت 30 ساعت رفتی جلو بدون گل نزن، چون اگه بزنی امکان داره چیزش بشی، اسیرش بشی. اگه اسیرش بشی ولت نمیکنه، ولت هم کنه خوشحال نیستی. مثل اینکه دختر خیلی خدا بیاد باهات بخوابه بعد بره، بعد میگه رفت دیگه تو که با حالشو کردی. میگی نه خواهی تو فکرم هست، الان این که اومده این نیست، الان تو تخوابیدم میتونست بغلم باشه، الان که دارم میام مسافرت کاش میتونست با من بیاد. همیشه فکرش داره تو دهن سرویس میکنه. یعنی حتی بذاریش هم کنار اون نذاشتیش کنار، یعنی داری زجر رو تحمل میکنی. تو الان نمیدونی با اون دختر خوابیدن چه احساسی داره، تو الان نمیدونی گل زدن چه احساسی داره، تو الان نمیدونی کوک زدن چه احساسی داره. وقتی که زدی 2 تا حالت داره، یا گیرش میافتی یا تو باهوشی سعی می‌کنی گیرش نیافتی. یعنی چی؟ یعنی که زجرشون می‌کنی تحمل کردن. هر روز برام میگه کاش من مثلا الان گل بزنم کنار. من بچه که بودم خود تو فیلم‌ها می‌بینن سیگار می‌کشیدن، گل می‌کشیدن، مواد می‌کشیدن، من هیچ احساسی نداشتم به اینا. الانم وقتی میگم یارو میگه بریم خط بزنیم، میزنن خط میزنن میان دماغشون سفیده. من هیچ منطقی نمی‌فهمم داره چی میشه. ولی اگه بذارم کنار، یا اصلا سه شنبه است نشستم خونه دارم حال میکنم، یا یه فیلم بیاد یه صحنه بی ربط داره فیلم نگاه میکنه، یا میاد صحنه خونه یا این گلر میذارش میگه بعد صحنه عوض میشه که داره همبرگر میزنه. من اصلا مغزم یهو ارور میده. من فقط اون لحظه بلندشم درست کنم فیلمو بگردم عقب با یارو با هم دیگه بکشیم. میدونی چرا؟ چون میفهمم یادمون تمام خوبی‌ها میفته. دقیقاً درکت. برای همین میگم کسی که امتحان نکرده سعی کنه نکنه. اگه امتحان بکنی دیگه گیرشی. چند روزی که دوستام زنگ زد گفت دم خونه‌ام میای یه گل با هم بزنیم. ساعت مثلا 9:30 صبح بود. گفتم آره. رفتم دم در گل در دستم. گفتش که ببخشید روزتو از بین بردم. یعنی میدونست که 9:30 به من بده دیگه. من اون روز ندارم دیگه. اون روز من دیگه نه حالا کنم دیگه فقط. آره گلو باید شب بزنی اگه کار داری، وگرنه کل روزت دیگه بهترینه که کل روزت دیگه در اختیار گلی. اون خیلی خوبه که کار داشته باشی بعد بیای خونه دنبال گل. اون بسته واقعا. آخ ببین حالا نمیدونم تو امتحان کردی یا نه، ولی من اصلا خنده داره بگم، ولی من یه مدت باشگاه میرفتم، بعد از باشگاه میمدم خونه گل میزدم. ببین احساس بهشت میده بهت. قشنگ حس کنی یه آدم یوزفول بودی، به کارات رسیدی، الان گل میزنی هیچ اوورثینکی نمیکنی، فقط لذت میبری. آره خدایی خیلی ماشاءالله. منم صبح ورزش میکردم اصلا به عشق همین. صبح که بلند میشدم میرفتم ورزش، میومدم خونه، میرسیدم خونه دوشامو میگرفتم، میومدم میشستم تیوی روشن میکردم دیگه، اینا خورد میکردم و توف بزن و گرول کن و فلان. خیلی حال میداد. سوال اقتصادی